بچه‌ها ما برای طراحی این مدل آستین احتیاج به یه الگوی آستین ساده داریم. این قسمت الگوی آستین ساده‌تون رو که خودتون رسم می‌کنید برای آستینتون، ولی بزرگتر از 20 سانت نگیرید، چون قراره یه برش بخوره بچه‌ها این قسمت آستین. ما نمیخوایم این برش به خط آرنجمون برسه، میخوایم بالاتر از خط آرنج. وقتی برش به خط آرنج میرسه یه ذره ناراحت کننده است. پس 20 سانت برای قسمت بالای کار کافیه. خب این قسمت بالای کار. برای قسمت پایین کار، چون آستین دو تیکه است، برای قسمت پایین کارتون بچه‌ها یه مستطیل داریم. عرض مستطیل من الان حدوداً 30 سانتی متره، طول مستطیل من 50 سانتی متره. خب یه مستطیل عرضش 30، طولش 50 سانتی متر. فقط یادتون باشه ببینید این قسمت 30 سانت میفته روی دست شما، این قسمت 50 سانت هم که بلندی آستینتونه. اگر خواستید روی یه دستتون از این بلندتر باشه، یعنی قسمتی که آستینتون بازه کمتر بشه، میتونید یه مقدار اینو بزرگتر بگیرید. ببینید از یه گوشه مستطیل میخوام شروع بکنم. اولین کاری که میکنم قسمت پایین، یعنی تقریبا دور بازوی آستین، الگوی آستینم رو اندازه میگیرم. الان برای من تقریبا 35-36. خب هر چقدر که بود، هر چقدر که این مقدار بود، الان برای من 36 سانتی متره. میام این 36 سانتی متر رو بچه‌ها تقسیمش میکنم به 3. خب میشه چقدر؟ میشه 12 سانتی متر. 12 سانتی متر رو منهای 1 میکنم، میشه 11 سانتی متر. در اصل فرمول دامن نیم کلوش دیگه نیم دایره هستش، چون من میخوام اینجا یه نیم دایره، ربع دایره خالی کنم که بعد نمیندازیم رو دلا، میشه نیم دایره. پس هر چقدر که اینجا دور بازوتون بود تقسیم بر 3 کنید، هر عددی شد منهای 1 کنید، میشه عددی که از اینجا باید بیام داخل. الان برای من شد 11 سانتی متر. ببینید 11 رو از اینجا میام، 11 رو از اینجا و از اینجا چقدر؟ 11 سانتی متر و اینو گردش میکنم. در از این قسمت کار که میفته روی دولا به این قسمت آستین من قراره وصل بشه. اینجا رو میبرم، میریم بندازیمش روی پارچه. پارچم رو دولا کردم، دولای پارچم، اما این قسمتش باید دولایی بسته باشه. قسمتی که مستطیل کوتاه‌ترمون رو می‌خوایم، یعنی عرض مستطیلمون رو می‌خوایم بذاریم رو دولایی بسته. ما بقیه کار دولایی باز باشه اشکالی نداره، چون این قسمت کار درز میخوره و دوخته میشه. این قسمت کار باید بسته باشه چون میفته روی دستمون. خب ببینید اینجا کار رو من با همین فاصله 1 سانت برش میزنم. اینجا هم که ترکیشو در میارم با همین فاصله 1 سانت و این قسمت کارم هست. خب این قسمت کار رو میذارم کنار، میام سراغ قسمت بالای آستینم. برای قسمت بالای آستینم حالا رو شما که اگه بخوای آستین دوتا در بیار رو دولا، ولی برای من الان چون یه دونه آستینه روی تکلا میذارمش روی تکلای پارچه. خب فقط یه نکته، هر وقت که یه قسمتی از کارتون برش افقی داره، این برش افقی حالا تو آستینه، تو بالاتنه، از هر جا که هست، این برش رو بچه‌ها صاف نبارید. یه مقدار ببینید از این قسمت کار، از دل کار من میام پایین به اندازه 1.5 سانتی متر. از این وسط کار به اندازه 1.5 سانتی متر میام پایین و این رو ببینیم به پهلوها هلال میکنم به این شکل. هر جایی که قرار شما یه برش افقی داشته باشید توی کار، این کار رو حتما انجام بدین که این قسمت وسط کارتون به سمت بالا کشش پیدا نکنه. بعد با اون در نظر گرفتن اون قسمت حالا ببینید زاپاس دوختش رو میذارم و برش میزنم. فرقی نمیکنه این برش افقی کجای لباس شماست. میتونه توی کمرتون باشه، میتونه توی آستین باشه، میتونه توی بالاتنه باشه. برش افقی رو بچه خیلی صاف بر نداریم. ببینید الان
برش منو هلالش کردم، قسمت وسط کارش رو یه مقدار آوردم پایین تر. خیلی خوب، بعد چجوری وصلش کنید؟ ببینیم این قسمت آستین باید بیاد به قسمت بالا وصل بشه. چجوری وصل بشه؟ به این شکل. این قسمت هلال باید باز بشه، یه درز داشت دیگه، به این قسمت کار من وصل بشه به این شکل. درست شد؟ اول میام این درز رو میدوزم. من این قسمت رو دوختم، میبینی این قسمت هلال رو آوردم به قسمت بالا دوختم. حالا باید چیکار کنید؟ حالا باید درز آستینتون رو بدوزید. به درز، دو تا درز آستین رو الان دیگه مشخصه دیگه، میذارم روی هم دیگه و دوخت میزنم. این قسمت کار هنوز بازه. یه نکته این که بچه‌ها این مدل آستین ها رو بهتر از پارچه های چارخونه یا پارچه های راه بدوزید، چون این اختلاف طرح، یعنی مثلا بالا راه پایین میفته روی اوریب و این اختلاف طرحش خیلی کارو خوشگل میکنه. پس میرم الان درز زیر آستین رو، یه درز پهلوی آستین رو هم میدوزم. خب بچه من الان درزم دوختم. ببینید الان آستین من به این شکله. برای این قسمت کار، این قسمت روی آستین میخوام پاکدوزی کنم، اما یه رنگ مخالف. ببینید من الان پارچم سیاه‌سفیده، از نوار‌آریب قرمز استفاده میکنم که یه رنگی هم بهش بده. البته نوار‌آریبم رو به سمت داخل میبرم که از روی کار دیده نشه، فقط یه حاله قرمز. شما متناسب با رنگ پارچه‌تون یه چیزی که متضاد باشه، یعنی خودشو نشون بده توی کار، از نوار‌آریب بریم بهتون بگم نوار‌آریب رو چجوری بدوزید. من نوار‌آریب رو میخوام برگردونم ببرم توی کار. ببینید الان این روی پارچه منه، این نوار‌آریبم میذارمش روی کار چون قراره بره پشت. از روی کار قرار نیست که دید داشته باشه، قراره بره به سمت پشت کار و از پشت کار من نوار‌آریبم دیده بشه و شروع کنم دوخت زدن. نوار‌آریب رو هم خیلی نکشیم بچه‌ها موقع دوخت. کارتون رو الان زیر قرار گرفته، اون رو بیشتر بکشید تا نوار‌آریبتون. ترکیب سیاه و سفید با قرمز از اون ترکیباییه که من خیلی دوست دارم. توی لباسم خیلی خوشگل میشه. مثلا قرمزش یه مقدار خیلی کمی باشه، سیاه و سفیدش زیاد، خیلی ترکیب جذابی میده. خب حالا ببینید این الان پشت کار منه، این رو برمیگردونم میارم روی قسمت پشت کارم. ببینید الان از روی کارم نمیخوام دیگه نوار‌آریب دیده بشه، در اصل میخوام نوار‌آریب کاملا داخل کار من باشه. حواستون باشه نخ زیری که الان گذاشتین با زمینه کارتون یه رنگ باشه که خیلی این دوخته از روی کار دید نداشته باشه. من الان ببینید نخ روم رو به خاطر نوار‌آریبم قرمز گذاشتم، اما نخ زیرم رو تقریبا توسی گذاشتم که دید نداشته باشه. به این نکات توجه بکنید که کارتون در عین اینکه حرفه‌ایه تمیز هم باشه. فقط یه رنگ نخ میتونه توی کارتون خیلی تاثیر داشته باشه. برام بچه اتو هم میزنم. حالا این قسمت لبه کار قرار مچ بخوره. میتونید چین بدی، میتونید پیلی بدی. حالا من یه دوخت دادم که چین بدم و مچ رو بهش وصل کنم. بچه همه مدل مچ میتونید بدید. میتونید مچش رو اصلا به صورت کرواتی بدین، یعنی بیاد یه جایی گره بخوره بسته بشه. میتونید بدوزید کار رو و مچ رو اصلا بدون دگمه بدید. میتونید مثل من مچ دگمه خور بدید. هر مچی که بخواید بدید امکان پذیره و کارتون رو خیلی زیبا و قشنگ میکنه. خب بچه اینم نتیجه کار. ببینید یه آستین خیلی خوشگلی به ما میده که من الان لبه کار رو مچ دادم. شما میتونید مچ بدید، میتونید اصلا یک سره کنید، یعنی بدوزید مچ هم ندید. این قسمت کار که بهتون گفتم اگر خواستین بلندتر بگیرید که بازی آستینتون کمتر بشه، به این شکله. از پهلو هم آستین بهتون نشون بدم، به این شکل. یه آستین فوق العاده بامزه و
خیلی خوشگلی بهتون میده. امیدوارم که آموزش رو دوست داشته باشین و با لایک و کامنتاتون به من انرژی بدین. دوستتون دارم. تا آموزش بعد.